من یهود ستیزی را یک جنایت می دانم. من اسلام ستیزی را نیز یک جنایت می دانم. برای من مسیحی، یهودی یا مسلمان در صورتی که ظلمی بر آنان روا داشته شود فرقی نمی کند. برای ما انسان بودن فرد مهم است و جانمایه نگرش ما در مسئله غزه نیز همین است. اسرائیل نمیخواد حتی یک گلوله هم شلیک شود. برای ما همه کودکان به شکلی که برای همه مهم است مهم هستند. قبل از اینکه ما به جای حمله کنیم به ساکنان آن تلفن میکردیم و از آنان میخواستیم محل را ترک کنند. مجری برنامه که سعی میکرد با پوزش خواهی از اردوغان او را ساکت کند با درخواست نخست وزیر ترکیه برای فرصت دادن به وی روبرو شد. آقای پرس، سن شما از من بیشتر است. صدایتان هم خیلی بالا می رود. می دانم که تا این اندازه بالا بودن صدایتان نشانه روانی گناهکاری شماست، ولی صدای من تا این اندازه بالا نخواهد رفت. وقتی حرف از کشتار باشد شما خوب بلدید بکشید. خوب میدانم چگونه کودکان را در سواحل هدف قرار دادید و کشتید. دو نخست وزیری که در اسرائیل خدمت کردند مهملاتی به من گفتند. نخست وزیرانی داشتید که گفتند وقتی سوار بر تانک ها وارد فلسطین میشوند خود را بسیار خرسند و خوشبخت حس میکنند. فلسطینه گردیم زمان کندیمی بیر باشکا مطلو عدد دیورم دیین باشبکانلارنز واردیر. اردوغان که از حضار میخواست با تشویق سخنان وی را قطع نکنند خطاب به پرز گفت فصل ششم تورات میگوید انسانها را نکشید. نخست وزیر ترکیه خطاب به مجری برنامه که سعی میکرد با دخالتهایش مانع ادامه سخنرانیش شود گفت دیگر برای من داووس پایان یافته است. او 25 دقیقه صحبت کند و من فقط 12 دقیقه. این پذیرفتنی نیست. 25 دقیقه konuştu, 12 دقیقه konuşuyorsun. Olmaz. Let me turn this over to our host, Prime Minister. اردوغان در میان تشویق حضار نشست را ترک کرد و به ترکیه بازگشت. اطمینان دارم که این فریاد صدای تمام مظلومان عالم است. این فریاد ندای آزادی خواهی، حق زندگی، درایت، ارزش انسانی و جهانی بدون ظلم و تبعیض را فریاد می زند. دوستان عزیزم، عشق، شور، آزادی خواهی و روح اصالت و روح ارزشمداری که شما را در این ساعت شب به اینجا کشانده است برای من بسیار محترم است و من قدردان شما هستم.